برای دوخت جیب ما در نظر میگیریم که این پارچه الان تیکه از لباسی که قرار جیب روش وصل بشه حتما لایی میچسبونیمش. 2 نوار احتیاج داریم که این 2 نوار عرضش 4 سانتی متر و در طول 20 تا 21 سانتی متر هست. لایی میچسبونیم، میذاریم روی همدیگه وسط تا میکنیم و میبریم زیر سردوز و سردوزیش میکنیم. پهنای جیب توی لباس‌های مختلف بین 7 میل تا 1.5 سانتی متر گرفته میشه. اینجا من 1 سانت علامت میزنم. روی هر 2 نوار 1 سانت رو با صابون علامت گذاری میکنم و آمادش میکنم برای دوختن. جای جیب رو مشخص میکنیم. وقتی لباس اصلی داره دوخته میشه اگر کت باشه معمولاً بین 3 تا 5 سانتی متر زیر خط کمر میشه جای جیبمون. دهنه جیبم بین 14 تا 16 سانتی متر. این مقدار رو روی پارچه با خط کش میکشم. 1 سانتی متر بالا و 1 سانتی متر پایینش هم علامت میذارم و اون 2 خط هم موازی با خط اصلی میکشم. مقداری هم از 2 طرف خط رو بلندتر میکشم. برای وصل کردن نوارها از هر طرف 2 تا 2.5 سانتی متر فاصله میذاریم. نقطه‌ای که باید دوخته بشه به جیب رو همینطور که میبینید با سوزن روی همدیگه فیکس میکنیم. برای زدن سوزن حتما دقت کنید. دقیقاً باید رو نقطه‌ای که باید دوخت ما تموم بشه باید سوزن رو فیکس کنیم. این کار به ما کمک میکنه زیر چرخ راحت‌تر بدوزیم لبه رو. لبه اولی که روی هم فیکس کردیم حالا همین کار رو برای قسمت دوم انجام میدیم. سر و ته دوختمون رو علامت گذاری میکنیم، میبریم زیر چرخ و میدوزیم.
دقیقا روی خطی که از اول کار مشخص کرده بودیم، خط 1 سانت رو میدوزیم. دوختمون که تموم شد، نخهای اضافه رو میزنیم، کار رو برمیگردونیم. سر و ته دوختمون دقیقاً باید اندازه هم باشه. با یه خط صاف مشخصش میکنیم و فاصله‌ای که باید برش خورده بشه و جیبمون باز بشه میشه بین دوتا خط دوخته شده. این خط رو مشخص میکنیم. از سر و ته خط مشخص شده و کشیده شده 1.5 سانتیمتر جا میذاریم و 1.5 سانتیمتر رو به گوشه ها وصل میکنیم برای چرت زدن. حالا از وسط شروع میکنیم به برش. دقیقاً به کنج دوختمون که میرسیم چرت میزنیم تا لبه دوختمون، حتی نیم میلیمتر هم نمیذاریم باقی بمونه. حالا کار برمیگردونیم، لبه های جیب رو روی همدیگه قرار میدیم، اتو میزنیم. حالا از پشت کار لبه اضافه رو میبریم زیر چرخ و میدوزیم.
برای وصل کردن کیسه یه پارچه 20 درصی رو برش میزنیم. لبه پارچه رو از قسمت پایین لباسمون، یعنی وقتی جیبمون قسمتی که پایین قرار میگیره رو لبه اضافه دوختش رو میذاریم به لبه کیسه، میبریم زیر چرخ و میدوزیم. بعد از که لبه اول رو دوختیم، حالا میذاریم روی قسمت بالای جیبمون، دوباره میبریم زیر چرخ و میدوزیم. بعد از وصل کردن کیسه، حالا لبه هاشو میبریم زیر چرخ، میدوزیم، اضافه دوختمون هم برش میزنیم.